توی فرآیند ادیت حتما براتون پیش اومده که وقتی میخواد یک سوژه رو از بک‌گراندش جدا کنید، یک خطی به رنگ مشکی دور سوژه‌تون رو میگیره. توی این ویدیو میخوایم با هم یاد بگیریم که چطور میتونیم اون خط رو اصلاح کنیم، نه اینکه حذفش کنیم. همراه ما باشید. سلام، من فرشید یارمحمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. خب من اینجا یه دونه عکس دارم و میخوام که از بک‌گراند جداش کنم. خب روش متداول اینه که W رو میزنم، ابزار سلکت انتخاب بشه و میرم قسمت سلکت سابجکت رو میزنم. خب اینجا برای من موضوع رو انتخاب میکنه و میام خود ماشین رو هم اینجا انتخاب میکنم. این از این قسمت و از این قسمت رو هم انتخاب میکنم. خب عکس رو داریم میبینیم. قسمت موها رو البته کاری نداریم فعلا. خب من میام اینجا ماسک رو میزنم و یه بک‌گراند با کنتراست رنگی متضاد بالا مثل رنگ زرد انتخاب میکنم و میام روی لایه زیر قرار میدم. خب دارید میبینید مشکل رو، خط مشکی که دارید میبینید دور تا دورش هست. اکثرا میان این خط رو حذف میکنن. خب میشه حذفم کرد ولی یک جایی هست که کوچکترین تغییری نباید داخل خود سوژه‌مون به وجود بیاد. اینجا ما میخوایم که اون خط رو اصلاح کنیم. میایم از این گزینه، از زیر مجموعه گزینه‌های بلر و شارپ گزینه سوم رو انتخاب میکنم و یک عدد خیلی کمی رو من اینجا میذارم. یک عددی بین 10 20 تا 30 فکر میکنم مناسب باشه، ولی من 20 رو انتخاب میکنم و میام روی ماسک لایم، نه رو خود لایم، روی ماسک لایم و شروع میکنم به اول اینکه یک سایز مناسبی رو انتخاب میکنم برای براشم و شروع میکنم به خط کشیدن. میبینید خیلی راحت اینجا داره الان برای من اون خط اصلاح میشه، نه اینکه حذف بشه. همونجوری که دارید میبینید اون خطی که هست، اون خط ماسکی که هست سر جاش هست و صرفا داره اون یه قسمت داره اصلاح میشه. حالا این که باید چجوری براش بکشیم هم یه نکته ای داره. ببینید من وقتی براش که میخوام بکشم، خب اینجا رو نگاه کنید، اینجا رو انتخاب کردم چون مستقیما میخوام براش رو بکشم. من باید اینجاها براشم رو درگش رو شروع کنم، یعنی کلیک کنم اینجا، باید کلیک کنم و بیام اینجا تمامش کنم، اینجا بگیرم و اینجا تمامش کنم، نه اینکه روی خود همین خط بگیرم و تازه شروع کنم به کشیدن. این یه مقدار مشکل برای ما به وجود میاد و خیلی راحت الان با همین داستان خیلی راحت ما میتونیم سوژه‌مون رو اوکی کنیم. این که میبینید من خیلی راحت دارم براش رو کوچیک بزرگ میکنم، دارم با کیورد کار میکنم. به جای اینکه کلیک سمت راست کنم، آلت و کلیک سمت راست رو با هم دیگه نگه میدارم. با سمت راست و چپ و با سمت راست و چپ بردن میتونم موسم رو براشم رو کوچیک بزرگ کنم. با بالا و پایین میتونم که هاردنسش رو کم یا زیاد کنم. یه نکته دیگه، هاردنس برای این عمل مثلا بین 50 به بالا خوبه، 50 تا 70 75 خوبه. خب و خیلی راحت الان من میتونم دور تا دور سوژم رو انجام بدم. یه مزیت و یه خوبی که داره اینه که اول اینکه ماسک لایمون رو کم و زیاد نمیکنه. بعضی از تکنیک ها هستن که کم و زیاد میکنن، این اون کار رو انجام نمیده. نکته بعدیش اینه که خیلی راحته، میبینید خیلی راحته و اندازش دست خودمونه. یه جایی رو میتونیم کمتر، یه جایی رو میتونیم بیشتر انجام بدیم، ولی توی بعضی از روش ها هستن که دور تا دوره میان ماسک رو سلکت میکنن و به یک اندازه کوچیک میکنن اون ماسک رو. خب معلومه بعضی جاها کم و زیاد میشه. اگر بخوایم اینجا اگر بخوایم قسمت مو رو این حرکت رو انجام بدم، مو اگر بخواد کمتر، یه مقدار کمتر بشه حجمش، اون دیتیل مو از دست میره. پس این روش مناسب تریه. خب این تا اینجای کار و ببینید خیلی راحت من الان میتونم اون قسمت تیرگی رو انجام بدم. بعضی جاها اون تیرگی هست، بعضی جاها اون تیرگی نیست. تا اینجای ویدیو اگر از سبک و سطح ارائه مطلبمون اگه راضی هستید، میتونید کانال یوتیوب ما رو همین الان سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد و بتونید تشریف بیارید و استفاده کنیم. خب تا اینجای ویدیو تموم کارمون، اما برای کسایی که میخوان ادامه ویدیو رو ببینن، ما میخوایم یه حرکت اضافه بزنیم و اونم این که میخوایم جزئیات مو رو هم وارد کنیم. خب همینجوری که الان دارید میبینید موی آبجکت ما قسمت‌های زیادی از دیتیلش رو از دست داده. میبینید
قسمت‌های زیادی رو از دست داده اینجا. به خاطر همین من میام روی ماسک و W رو میزنم، ابزار سلکت برای من انتخاب بشه و میرم قسمت سلکت اند ماسک رو میزنم تا پنجرهش برای من باز بشه. خب یه همچین چیزی برای ما به وجود میاد. میتونیم از اینجا حالت‌های مختلف رو انتخاب کنیم. من فعلا میذارم رو همون حالت اول باشه. اینجا با محور اول اگر کم یا زیادش کنم میتونم ببینم که کجاها حذف و اضافه شده. وقت ما هم ببینیم. اوکی. خب میبینم که الان اینجاها برای من کم شده. میام با ابزار سوم یه مقدار اینجاها رو میکشم ببینم که اصلا موی آبجکتم، موی سوژم کجا بوده و چقدر حذف شده. لذا من میام اینجاها رو میکشم تا ببینم که چقدر جزئیات رو از دست دادم. خب تا اینجا خوبه. اینجا چقدر ما جزئیات از دست دادیم. خب میام از همینجا شروع میکنم. ابزار دومی رو انتخاب میکنم. ببینید اینجا الان وسط این ابزار مثبته و اگر بخوام کار کنم و اگر بخوام یه جایی رو برگردونم یا اضافه یا کم کنم، آلتو میتونم نگه دارم و میتونم اون رو الان کم یا زیادش کنم. این رو هم مد نظر داشته باش. خب شروع میکنم از این قسمت میکشم آروم آروم و تا قسمت هایی که دیتیل رو زیاد از من نگیره ادامه میدم. الان میبینید این دیتیل برای من مناسبه. ببینید بعضی جاها هست مثل اینجا. مثلا میگم اگر اینجا بخواد کم یا زیاد بشه که الان نمیشه، مثل اینجا. خب فکر کنید مثلا مثل اینجا الان برای من کم یا زیاد شده. حالا هر کاری میکنیم نمیشه. قسمت هایی که شکل خاصی رو دارن، شکل متناسب، شکل اوکی دارن، هیچ کلمه ای نتونستم براش پیدا کنم. بیاین روی اسکرین رکوردر ببینید. الان نگاه کنید اینجا رو خیلی راحت الان با براش توی فضای فتوشاپ میتونیم کم و زیاد کنیم، اما اینجا رو با براش نمیتونیم کم و زیاد کنیم. پس اگر توی این فرآیند مثلا مثل این قسمت اگر کم و زیاد شد، الان شد. الان مثل این قسمت کم و زیاد شد، اصلا مشکلی نیست. میریم داخل خود فضای فتوشاپ اوکیش میکنیم. خب ببینید و حالا شروع میکنیم به کم و زیاد کردن این قسمتی که انتخاب کردیم. الان میبینید دیتیل رو برای من اینجا داره. میتونم یه مقدار کمش کنم ببینم که چه مقدار دیتیل رو اینجا از دست دادم که الان دارید میبینید خیلی خوبه، خیلی فوق العاده است. چرا میگم خیلی فوق العاده است؟ الان شاید با خودتون فکر کنید که یه مقدار دیتیل رو داریم از دست میدیم، جزئیاتمون رو داریم از دست میدیم، اما باید ببینیم که به چه مقیاس عکس داریم از دست میدیم. اگه عکس پورتره باشه، یعنی مثلا فیس اگر بخواد باشه، تک تک تارهای مو اونجا برامون مهمه. اما اینجا نه. اینجا چون عکس خیلی از عقبه و تقریبا میشه گفت تمام قد طرفدار گرفته میشه، حالا اگر یه مقدار تار مو اگر بخواد کم بشه اصلا مهم نیست اینجا. خب این رو ادامه میدم و همین رو تا انتها ادامه میدم. و الان دارید میبینید همین قسمتی که ما کار رو انجام دادیم نسبت به قبلش دارید میبینید که چقدر مناسب و خوب الان برای ما انتخاب کرده. یه نکته‌ای که الان اینجا قبل و بعد رو هم ببینیم به چه شکل، چقدر دیتیل رو الان برامون برگردونده. و یه نکته مهمی که من یادم رفت توی بحث تکنیکی ما داشتیم انجام میدادیم، اونم اینه که وقتی ما این حرکت رو انجام میدیم، این خط تیز ماسک رو یک مقدار نرمترش میکنه، یک مقدار صافترش میکنه. این برای کجا به درد میخوره؟ اکثرا وقتی ما میخوایم یک سوژه رو از بک‌گراندش جدا کنیم، میخوایم مونتاژی انجام بدیم، یعنی اینکه اون بک‌گراند رو میخوایم حذف کنیم و یه بک‌گراند دیگه‌ای پشت سر سوژه بندازیم، حالا سوژه‌مون، آبجکتمون، هر چی میخواد باشه. و توی بحث مونتاژ زدن اونجا یاد گرفتیم که لبه های سوژه‌مون باید یک مقدار مات باشه. حالا اینکه چرا میخواد مات باشه و دلیل مات بودن دور سوژمون چیه، یه ویدیو اینجا میذارم، برید و 0 تا 100 مونتاژ یک عکس رو ببینید و یاد بگیرید. ممنون از این که همراه ما هستید و همراه ما باشید.